یک گروه مدافع حقوق بشر از سازمان ملل متحد خواسته تلاش کند تا معلوم شود چه بر سر نوزادی که گفته شده 32 سال پیش در زندان اوین تهران متولد شده آمده. او گلرو راحمی پور مقدم نام دارد و فرزند 2 زندانی سیاسی بوده. گروه عدالت بر ایران همچنین خواسته وضعیت پدر او حسین راحمی پور مقدم هم مشخص شود. شادی صدر وکیل و فعال حقوق بشر و از گروه عدالت بر ایران با ماست. خانم صدر، اول برای ما بگید راجع به گلرو که چه میدونیم درباره شخصی که 32 سال پیش در زندان اوین تهران متولد شده؟ گلرو راحمی پور همونطور که شما گفتین اواخر اسفند 62 اوایل فروردین 63 در زندان اوین تهران متولد میشه. از مادری که زندانی بوده و پدری که زندانی بوده. هر دوی مادر و پدر به دلیل فعالیت سیاسیشون شهریور ماه 62 بازداشت شده بودن و ماه‌های طولانی در بازداشت و در سلول‌های انفرادی بودن. بعد از اینکه گلرو به دنیا میاد در زندان، مادر رو به بند عمومی منتقل میکنن و بچه و مدت بسیار کوتاهی 1 هفته 10 روز بعد بچه رو به عنوان معاینه از مادر میگیرن و میبرن و فردای اون روز به مادر اعلام میکنن که بچه فوت کرده و نه در زندان به مادر و پدر بچه هیچ نوع مدرک کتبی ارائه میشه در مبنی بر فوت بچه، نه جنازه بچه بهشون داده میشه و نه خانواده راحمی پور که در خارج از زندان پیگیر وضعیت این کودک بودن هیچ نوع جواب درستی بهشون داده نمیشه، بلکه برعکس بهشون گفته میشه که برای چی دنبال این بچه میگردین؟ میخواست یکی بشه مثل باباش که یه آدمی بشه مثل باباش که انقدر آدم بدیه، یعنی با عبارات بسیار تحقیرآمیزی خانواده رو از پیگیری سرنوشت بچه میخواستن منصرف کنن. ولی به هر صورت در تمام این سالها خانواده بچه دنبال سرنوشت اون میگشتن و متاسفانه تا امروز هیچ پاسخ قانع کننده‌ای پیدا نکردن. مادر بچه چند ماه بعد از زندان آزاد میشه و دچار بیماری‌های قلبی و مشکلات فراوان میشه. پدر بچه ولی اعدام میشه و تا همین امروز مثل بسیاری از زندانیان سیاسی دیگه که در دهه 60 اعدام شدن، نه مشخصه در کجا دفن شده، نه مشخصه برای چی اعدام شده و نه مشخصه که نه جواب درستی به خانواده‌اش داده میشه. به همین دلیل بود که در واقع ما این 2 تا پرونده رو به عنوان یک شکایت رسمی به گروه کاری ناپدید شدگان قهری سازمان ملل منتقل کردیم تا اونها با دولت ایران مکاتبه بکنن و از اونها جواب روشن و قانع کننده برای این خانواده بخوان. کمیته کاری ناپدید شدگان قهری چه نوع کمیته است؟ چطور عمل میکنه؟ گروه کاری سازمان ملل برای افرادی که ناپدید شده قهری هستن، کارشون یک گروه متخصص هستش که کارشون جمع‌آوری اطلاعات از خانواده ها و همینطور سازمان های حقوق بشری در مورد افرادی که از وضعیتشون خبری نیست و به طور قهری توسط نیروهای دولتی در کشورهای مختلف در کره دنیا ناپدید شدن. کارش اینه که با دولت ها مکاتبه میکنه، این اطلاعات رو برای اونها میفرسته و دولت ها موظفن از جمله دولت ایران به اون جواب بدن در یک زمان مشخص و اگر جواب قانع کننده نباشه برای خانواده، گروه کاری همچنان این مکاتبات رو ادامه میده. تا به حال بیشتر از 500 پرونده از افراد ناپدید شده در ایران در گروه کاری سازمان ملل ثبت شده و با دولت ایران درباره‌شون مکاتبه شده، ولی در مورد بیشتر اونها دولت ایران تا به حال نتونسته جواب قانع کننده یا نخواسته جواب قانع کننده ارائه